یکی بود یکی نبود. زیر گنبد کبود مرد ساده دلی بود که آرزوی بزرگی داشت. آرزو داشت روزی مثل خانها و بزرگان زندگی کند، اما نه پولی داشت، نه گله‌ای، نه کاخی و نه نوکری. زندگیش را با سختی و صرفه‌جویی می‌گذراند و به امید روزی که شاید پس‌اندازی کند و رویایش را بسازد. یک روز که برای فروش اجناسش به شهر رفته بود، بعد از کار چشمش به دکان میوه فروشی افتاد. چشمش خیره شد به یک خربزه آبدار و خوشرنگ. با خودش گفت کاشکی میتوانستم یکی بخرم، ولی پولم فقط برای یه ناهار مختصر میرسد. باید صرفه جویی کنم. چند قدم از دکان دور شد، اما هوس خربزه نمیگذاشت جلو برود. دوباره برگشت. فکری به ذهنش رسید. به جای ناهار یه خربزه میخرم. با خوردن خربزه هم سیر میشوم، هم دلم خوش میشود. خربزه را خرید، از شهر بیرون زد، زیر سایه یک درخت نشست. چاقویش را در آورد، خربزه را قاچ کرد و شروع کرد به خوردن. همینطور که خربزه میخورد با خودش فکر کرد پوست خربزه رو اینجا بذارم، هر کی رد شد میگه یه خان رد شده خربزه خورده. خورد و خورد، ولی هنوز سیر نشده بود. دوباره گفت پوست خربزه رو هم میتراشم و میخورم. مردم میگن خان پوستشو داده نوکرش تراشیده. پوست رو هم خورد، اما باز هم گرسنه بود. نگاه کرد به پوست خالی خربزه و گفت چه اشکالی داره؟ خود پوست رو هم بخورم. بعدن میگن خان پوست رو داده به الاغش. با دل خالی و شکم نیمه پر پوست رو هم جوید و خورد. فقط تخمه ها موند. با خودش گفت اگر تخمه ها رو نخورم، لااقل مردم فکر میکنن یه خانه ثروتمند اینجا بوده. چند قدم از تخمه ها دور شد. باد به قبقب انداخت و خیالش راحت شد که کسی نمیفهمه. اما چند لحظه بعد برگشت، دوید سمت تخمه ها، همشون رو جمع کرد و با ولع خورد. وقتی سیر شد زیر لب گفت آخش، حالا نه خانی آمده نه خانی رفته، اصلا انگار هیچ خبری نبوده. و این شد که این قصه به ضرب المثلی تبدیل شد. هر وقت کسی کاری رو قبول میکنه و بعد میزنه زیرش، میگن نه خانی آمده نه خانی رفته. حالا میریم سراغ ضرب المثل از 7 خان رستم گذشته. وقتی شخصی برای رسیدن به هدفی موانع بسیار سختی رو پشت سر میگذارد، این ضرب المثل به کار میرود. این برمیگرده به حکایتی از شاهنامه، اونجایی که دیو سفید کیکاووس رو در قلعه‌ای در مازندران اسیر کرده بود. خبر این اتفاق به رستم، پهلوان پرآوازه ایرانی رسید. با شنیدن این خبر رستم تصمیم گرفت هر جور شده خودش رو به مازندران برسونه و با دیو سفید درگیر بشه تا بتونه کیکاووس رو از بند آزاد کنه. زمانی که رستم به طرف مازندران حرکت کرد، عده‌ای به گوش دیو سفید رساندند که تا قبل از رسیدن رستم باید کاری بکنی، چون رستم بسیار قوی و جنگاوره و با هر کی مبارزه کرده تونسته او رو شکست بده. دیو سفید که از قدرت و توان رستم آگاهی داشت، با شنیدن این خبر دست به کار شد. او تصمیم گرفت موانعی بر سر راه رستم طرح‌ریزی کنه تا رستم به راحتی به قلعه او دست پیدا نکنه. دیو سفید برای این کار
اول شیر وحشی و گرسنه ای رو سر راه رستم قرار داد. زمانی که شیر خواست به رستم که سوار بر رخش به قلعه نزدیک میشد حمله کنه، قبل از اینکه رستم کاری کنه، رخش اسب نیرومند رستم لگدی به شیر زد و او رو از پا در آورد. بعد از اون در مرحله دوم دیو سفید دستور داد آب تمام برکه ها و نهرهایی که در مسیر عبور رستم هست رو قطع کنن تا او دچار تشنگی بشه و نتونه به راهش ادامه بده. مانع سومی که دیو برای رستم در نظر گرفت ظاهر شدن یک اژدهای ترسناک که 7 سر داشت بود. یک اژدهای ترسناک 7 سر بود. رستم به مبارزه با اژدها رفت و با قطع کردن هر سر اژدها سر جدیدی در می آورد. زمانی که رستم با اژدها برخورد کرد فهمید که مانعی که در این سفر بر سر راه او قرار میگیره غیر معقوله. او پس از کمی فکر و تأمل فهمید که این موانع سخت رو دیو سفید بر سر راه او قرار داده تا او به مازندران نرسه. در مرحله چهارم زمانی که دیو دید رستم از پس اژدهای 7 سر هم بر اومده، این بار جادوگر پیری رو به جنگ با رستم فرستاد. جادوگر تمام تلاش خودش رو برای فریب دادن رستم به کار برد، ولی رستم که فهمیده بود تمام این موانع از طرف دیو سفید به سراغ او اومدن، این مانع رو هم از پیش رو برداشت. در مرحله پنجم رستم فهمیده که از نزدیکانش به نام اولاد از یاران و دوستان دیو سفیده. رستم با او وارد جنگ شد و خیلی زود تونست او رو شکست بده. با پشت سر گذاشتن موانع سختی که توسط دیو سفید برای رستم در نظر گرفته میشد، دیو لحظه به لحظه از دست رستم عصبانی تر میشد. در مرحله ششم دیو سفید که خیلی ناامید شده بود از یکی از دوستان دیو خود به نام ارژنگ دیو کمک گرفت و او را به جنگ با رستم فرستاد. جنگ در این مرحله برای رستم خیلی سخت بود، چون ارژنگ دیو بسیار زیرک و پرقدرت بود، ولی رستم با هر چه که در توان داشت با او وارد جنگ شد و هر وقت که میدید نزدیک تا شکست بخوره به یاد تلاش هایی که در مراحل قبل انجام داده بود می افتاد و در دل توان دوباره می گرفت. رستم از خدا خواست تا به او کمک کنه و با توکل بر خدا بتونه کیکاووس رو نجات بده، تا اینکه در نهایت این رستم بود که ارژنگ دیو رو شکست داد و پیروز نبرد شد. بعد از گذراندن این آزمون‌های سخت دیو سفید دیگر نمیدونست در برابر رستم چه کار کنه و دیگه کسی رو نداشت تا برای مقابله با رستم بفرسته. پس چاره‌ای نداشت جز اینکه خودش وارد میدان نبرد بشه تا با رستم بجنگه و بعد از یک نبرد طولانی و سخت رستم در این جنگ پیروز شد. بعد از اینکه رستم دیو را هم کشت دیگر مانعی برای آزادی کیکاووس نبود. رستم به سرعت خودش رو به کیکاووس رساند و زنجیر رو از دست و پای او آزاد کرد. بعد از اون ایرانیان فهمیدند رستم برای اینکه کیکاووس رو نجات بده از 7 مرحله سخت گذشته و مردم به این 7 مرحله 7 خوان رستم گفتند. این داستان یکی از زیباترین داستان‌های حماسی ایرانی است که توسط فردوسی شاعر پرآوازه ایرانی در کتاب شاهنامه نقل شده. امیدوار هستم که از این داستان هم نهایت لذت رو برده باشید. تا یه داستان قشنگ دیگه، خدا نگهدار.